سلام، چطورید رفقا؟ خوش اومدید به قسمت آخر از بازی آنچه از ادیت فینچ باقی میماند. امیدوارم که 3 قسمت قبل دیده باشید و لذت برده باشید. راستش حالاش دارم این قسمت ضبط میکنم، 1 ماه از آپلود قسمت اول گذشته و دیگه یکم ضایع است. و باید بگم چه میدونید، من دیلی دارم این ویدیو همون ضبط میکنم و آره هر وقت خودم یعنی دارم بازی انجام میدم همونم براتون ضبط میکنم. میدونید یعنی این چند وقتی که ویدیو نذاشتم یعنی خودم هم هیچ بازی انجام ندادم. هرچند که فکر میکنم که این حرفا زده بودم توی قسمت سوم، یادم نمیاد. میدونید 2 هفته گذشته و بعد دیگه بریم بازی رو تمام کنیم این بار. یادم هم نمیاد کجا بودیم اصلا. هیچ سایی توی ناخودآگاه هم هستا ولی After Sam died, my mom آره and Edie دیگه got really close. They'd both lost a lot. وقتی سم مرد خیلی به هم نزدیک شدن، هر دوی 1 نفر از دست دادن. دید مترجم خود درست کار نکرد. بله بریم جلو. بذار فلشن ها خاموش کنم اول. او شبم شده، اولش اومده بودیم صبح بود فکر کنم. آره چه دستگاه جالبیه. بریم اینجا. بازی سیف شد. اتاق جالبیه. نه نگاه، یه بچه ما داریم فکر کنم. آره منم مرده. 1 سال زندگی کرده بیچاره. Dear Kay, do you remember the way Gregory used to laugh when he thought he was alone? Like something funny was happening, but only he could see it. I think he saw things the rest of us don't. چی نوشته؟ من فکر میکنم اون چیزهای را دید چه بگی ما نمیبینیم. نه نگاه، وقتی تکون میدم آهنگ پخش میشه، همینجا بل میکنم قطع میشه. بردش هم افتاده دنبال دستم. چکار کنم حالا؟ گره همطور باز کنیم. افتاد. حالا دارم گورباه را تکون میدم. Turn over, Gregory. It's time to. Hold on, sweetie. تمام شد. وایسا عزیزم. هلو. Sam, I told you I don't want to talk right now. هم بهت گفتم چیه و ول کن. نکنم چیز خاصی بگه. یه نوشت باید. وایسا What his world was like. تجربه میکنم شد چه دیدی؟ چه دیدید؟ دنیای او چگونه بود؟ داری در مورد دنیای این بچه حرف میزنی. خدا دنیای ایچم عجیب غریبی داره. میدونی حس میکنم یه چیز زده بود این بچه. همون نوشته Lost in his imagination. او مرا بسیار به یاد کلایل انداخت. در تخیل خود گم شده است. آره فکر کنم کلایل هم نچه چیز شد. چی میگه؟ گربه شد. Whatever it was, he saw. هرچی بود دید. Sure made him happy. وایسا نوشته تا پاچ نشده. مطمئنن خوشحالش کرد. نه اینجوری بود. پاریز کنم صافت کنم. وایسا I know how silly it sounds. میدانم چقدر احمقانه به نظر میرسد. That I worried about a baby being too happy. چه نجات خوشحال یک نوزاد بودم. چیه داره حرف میزنه؟ این گورباغه است یا چیه؟ Sorry. اما about that, میتونن Gregory. دور شدنش را I حس know you کنن. did everything you could. Maybe if I میدونم هر hadn't کار called که از that دست برمیومد کردم. Damn it. شاید اگر به Hold on. I آن don't want- میجید زنج نمیزدم. این فکر کنم مادرش داره حرف زنه ولی صدای مرده. چه اتفاق داریم افتاد؟ دارت بس ببینم.
آه. I wish he could have told us آخر خفه میشه. about the world he saw. کاش میتونست به ما بگوید درباره دنیای چه دید. دارم کتاب میخونم براتون. There's so much I don't understand. چه خیلی چیزها هست که من نمیفهمم در مورد هر چیزی. ببینم قورباغه شدی. او شنایی میکنه. But I know what happened باش wasn't بریم your اونو fault. در بیاریم تا نمارد. البته میمیره ها، ولی اما من میدارم آن چه اتفاق افتاد تقصیر نبود. میریم بالا. I'm sure he's happy. دانم چه He'd خوشحال want است. you to be happy too. Good luck, Kay. او دوست دارد شما هم خوشحال باشید. داستان چیه؟ چی ننوشته؟ دکتر نوشته چیه؟ بعد وقت مرد چی میدونید؟ زندگی نداشتید. امنجیز بود. سیف شد. I can't imagine my mom ever writing poetry, and yet نمیتوانم تصور کنم که مادر شعر بنویسد و با این حال به ظالبی داستان دیجم همین حالا داره شروع شه. جم سری نمیره ظلم میدونید. a کنم poem for Gus, فهمیده who قسمت always said the آخره wedding was a bad idea. خود سر Our تام father کنه never خودشه. hit us kids, at least not very hard, before the day my brother said with teenage disregard that he'd be dead before he'd see a wedding in our yard. پدر ما هرگز به ما بچه ها ضربه نمیزد، حداقل نه خیلی محکم. قبل از روزی که برادرم با بی‌اعتنایی نوجوانانه گفت که قبل از اینکه عروسی را در حیاط ما ببیند میمیرد. و ای با نه زاری بس ظالبه. از کارش کنم نوشته نوشتی باید این باست نمیشه. آها باید منم درست کنیم. My father made him come, of Where's the course, but Gus stood far apart, just flew his kite and bottled up the storm inside his heart. البته پدرم او را مجبور کرد که بیاید، اما گاس دور از هم ایستاده بود. فقط بادش خود را به پرواز در آورد و طوفان را در قلبش فرو برد. سعی کردم با او صحبت کنم اما او هرگز او را ندیده بود. این کلماتی بود که نیاز نداریم آب نامادری. بعد پدرشون داشت نامادری می آورد. اینجا ها دیدمش داشت نهاش نوشته. When the time for photos came, Dad ordered him to come here. But Gus declined, and پدرش as the son صداش held up زد. his middle finger. نه انگشت نشون داد. واقعا وقتی 5 نفر برای عکس آمدند پدر به او دستور داد که بیا اینجا، اما گاز نپذیرفت و با نشانه انگشت وسط را بالا برد. فکر میکنم مثلا خوب شد تو مردی. نه زشته نه حرف نزنم. انگشت The نشون wind داد picked که up, and panicked geese appeared and چیه quickly نشد. went. But all the humans did that day was go inside the tent. چی نوشته؟ باد بلند شد و غازهای وحشت زده ظاهر شدند و به سرعت رفتند، اما تنها کاری که انسان‌ها در آن روز انجام دادن این بود که به داخل به داخل بروند. و همشون رفتن و این بدبخت هنوز مونده بیرون. Rain came down in buckets then, but no one seemed afraid that nature might destroy the tent our dad had crudely made. در آن زمان باران در سطل بارید. سطل چیه؟ اما هیچ کس نمی‌ترسید که مبادا طبیعت چادر را که پدرمان به طرز خام ساخته بود خراب کند. در همون چادر سفیدی که همون بغل بود میگه.
همتون رفتید اون تو خاک بر سرتون یعنی. The thunder sounded much too close and full of برید angry خونه power. دیجه. But all my father said to this was, make the music louder. صدای رد بسیار نزدیک و پر از قدرت خشمگین بود، اما پدرم فقط به این گفت موسیقی را بلندتر کن. دیدید پدر خودت اینجا چیزه راستش. آرزو دارم چه؟ آها تو بانماتی خوده. بله آی مردی نمردی بذار I wish that I could مهمون truly این say I چیه؟ thought about you on that day. خدایی Out there on the beach alone, just you, the صحنه wind, وحشتناک. sea and foam. But I ای didn't. کاش واقعا میتونستم بگم که آن Until روز we به تو found فکر you. میشدم، اما آن بیرون در ساحل تو تنها میدونید بزن She never مهمونا talked about میمردن منطقی Mom تر told me بودن. once if I was a boy, they چادر were بود going to تو. name me Gus. او هرگز در مورد او صحبت نکرد، اما مامان یک بار به من گفت که اگر من پسر ادیت باشم نام من را گاس لوئیس میگذارد. حس میکنم یکم گات کرد ولی ما گبون میکنیم. همین اول کاری 2 نفر رفت، 3 تاش مونده. سری تمام میکنم با قدرت. چه نقشی جالبی ساعت کار میکنه، ساعت یعنی بذاره نشون میده. گردم خیلی نمیرسه ولی اینجا کجاست؟ همین جا رو داره نشون میده. بازتاب اینه میدونید. من یه ساعت دارم زول میزنم. چیه برنامه روزانه از ساعت 7:30 8 11 حتی 6 بریم بالا. بریم بالا. آره بریم بالا. My mom moved up to the loft after her brothers چه died. جالبی میدونید. من همه چه دیوار بلند داشتم مزه At میزدم. the time, it was as far مادرم away as پس she از could get. مرگ برادرانش به اتاق زیر شیروانی رفت. یعنی برادرش بود همیشه مرد. اون کوچولو هم یعنی برادرش بود اون همیشه مرد. چه ظالم. چه اتاق. ای بابا اتاق اینا رو دوست دارم میدونید. خوشگل. چه وحشتناکی. بچه است ولی Religion was another thing my mom never آره talked چه انگار about, but I think it helped her a lot after her. مذهب چیز دیگری بود که مادرم هرگز در مورد آن صحبت نکرد، اما فکر میکنم بعد از مرگ پدرش به او کمک زیادی کرد. پدرش کدوم بود؟ همون که جوزن زد پرت شد پایین میدونید. نه میتونیم نبیجیم بیام پایین. چه زیبا و جالب. همش هم کتاب خون بودم میدونید. داداشمون هندیه. آره این اگه مادرش باشه آره همونه که جوزن پدرش انداخت پایین. اونم اینکه بود یادمه. حافظه دارم اصلا دست سیاه پوست این رو چیکار میکنه؟ این کجاست؟ آفریقاست؟ ایندیا. اینجا هنده. اینم هندیه. She spent a مادرش summer با یه building هنده houses in Calcutta, جشت where she met my میدونید. dad, Sanjay. پدرش هنده بود. عجیبا غریبه. او تابستانی را در چلته ساختن خانه سانجی ماند. دیدید نوشته زیاد بود ترجمه قاطی کردن. اینم دو میتونم برم پایین. حساب با میریم این سمت. My mom moved to India a week after graduation and got a job teaching English. مادرم یک هفته پس از فارغ التحصیلی به هند نقل مکان Lewis کرد. was born a year later. شغلی پیدا کرد. تدریس انگلیسی. به دنیا آمد لوئیس 1 سال بعد. لوئیس اینه دیگه. داداش تو لوئیس بودی؟ شاید این برادر کوچیکشه میدونید. 1 سال بعد به دنیا اومد یعنی این به دنیا نیامده هنوز. پس ببینم لوئیس نهاش نه این از این بزرگتره. 9 این 8. When my dad died, I don't think mom knew این where ما else to go. پدرش حالات سرم مرد میدونید. اون چه فینچ نبود میدونید.
وقتی پدرم فوت کرد فکر نمی کنم مامان میدانست کجا باید برود و احتمالا اومده همینجا. نه انصافا خوشگله. چه همچین جایی بود توی ایران من میرفتم همچین جای زندگی میکردم. بکن باشه بعد مجبور شد بره. I'm sure Edie was happy to have her back این نوشته رفت زش and شد. to see kids in the house again. آی دوباره رفت. دوباره زش شد میدونید. عیب نداره. The house had to get a little bigger, but Edie was used to that. باید نمیذارم بری. خانه باید کمی بزرگتر میشد اما ادی به آن عادت کرده بود. ادی حالا کدوم بود؟ ادی خودتی؟ نه ادی نه. چیز زیادم عمر کرده میدونید. And for a while, things were محل good, کار مادرشه almost normal. و برای مدتی روش خوبی بود تقریبا عادی. میدونید چون از هند اومده اینجا پس اینجا برای خودش یه زبان چده مثلا درست کرده. چه میدونید اینا خودشون دارن انگلیسی حرف میزنن. این چرا باید دیگه کلاس زبان باز کنیم میدونید. و به کنار چی میومد اینجا دست بخونه وسط ناخوزآباد خونه معلق در هوا میدونید. دارم زیاد حرف میزنم. But it didn't last. آی نوشته اما دوام نیاورد. میبینید نوشته حالا برید که بعضیاشو خیلی سریع میرن بعضیاش اصلا نمیرن. خودت حالش بدی. The beginning of the end was Milton's 10th birthday, خطرناکه. when Edie gave him a castle. ترجمه درست نیست. آغازی که به او پایانی تولد 10 سالگی میلتون بود. زمانی که دیگه کریستون داد. قاطی کرد. ترجمه ولی فکر کنم که تولد 10 سالگیش به این نداده. میلتون بالا. After Milton disappeared, the چطوری only thing he جالبی. left behind was a room full of paintings. پس از نابودی شدن میلتون تنها چیزی که او پشت سر گذاشت اتاق پر از نقاشی بود. بله میلتون اینه. لوئیس اینه. چه هنرمندی هم بود. این نقاشی چیه چیش گفتن درخت چیه واقعا نمیدونم. این چی در چشتی واقعا ممنون در چشتی. همین در چشتی فکر کنم. من بالون سیاه سفیده خوشم من جالبه. منم باید نقاشی بششم میدونید. قدیما خیلی خوب میچشتم نسبت به سنم وقتی 10 سالم بود. I think Edie was happy to finally have another painter in the ولی family. اصلا نچشتم نفتادم دنبالش. ببینید خیلی آدم نیست. فکر میکنم ادی خوشحال بود که بالاخره هیچ نقاش دیگه در خانواده داشت. یعنی یه نقاش دیگه هم داشتیم. آره چی میگفتم آره سالی یه بار این نقاشی برای خودم میچشم. میلتون داداشی چه قصر جالبی. به نقاشی بچه‌ش دهنش بازه. چی میگن حلقه انداخته از گردنش. امیدوارم که حلقه باشه. میدونید من باید یه حلقه بگیرم همینطور آویز کنم از گردنم. خوشم میاد. Milton Finch in چیه؟ The Magic Paintbrush. میلتون فینچ وارد قلمرو جادویی. چیکارت کنم حالا بسا داره نقاشی میکنه میلتون. داره هم میشه حالا ما میبینیم ما نقاشی میکنه. داره چی در چشید رفت توی در چی؟ چه بود توجه؟ همین آقا میلتون زایست این چه It was fall when نقاشی. Milton disappeared. من سال میگم 4 ساله بودم که میلتون ناپدید شد. آقا
اینا به کنار ببین. نباید عیب عادت نشده من به این کتاب. این میلتون از چطور چشیده. اولش نقاشاش این بود مثلا، رفته رفته هنرش افت شده. اصلا میدم از این سیاحت دماغ. آره دیدید شد، یعنی اینجا نقاشی چشید چه گره نقاشی بچشم چه برم توی نقاشی بعد ناپدید شد. گلم روی زادو نشته بود چه فکر کنم رفته اینجا گسره به آدم میگم زادوی. بریم میلتون از Mom spent months searching for my brother. Then she sealed the doors. آها مامان ماها به دنبال برادرم گشت، سپس درها را مهرموم کرد. همین دره رفته توی همین در، ولی درها رو مهرموم نفهمیدم چرا مهرموم میکنید. یادم اشاره کردن قسمت های قبل Whatever من Milton یادم had found in نمیاد. the house, Mom didn't want it getting out. چی نوشتی؟ هرچه میلتون در خانه پیدا کرده بود مامان نمیخواست بیرون بیاید. او هنوز برق داره. برق داره کل خونه روشن بوده، کل خونه روشنه. چراغا رو ول کردم اینا چسبیدم میگم برق داره. برم اسکولی چیزی. Mom definitely blamed Edie, but I think Lewis blamed himself. مامان قطعا ادی را مقصر میدانست، اما فکر میکنم لوئیس خودش را مقصر میدانست. آخر کدومتون مقصرید؟ من مقصرم؟ After he graduated, he just spent more and more time in his room. Until Mom got him a job at the cannery. پس از فارغ التحصیلی زمان بیشتری را در اتاقش سپری کرد تا اینکه مامان برایش کار در کارخانه کنسرو سازی پیدا کرد. قسمت اولم گفته بود خونه‌شون پر کنسرو بود. داره یادم دوتا مسیر اینن شکسته این است. هنر هنوزم گفتم ما میدونم ولی بازم میگم خیلی خونه جالبی دارن، انصافا جالبه. همیشه از یک گوشه به هم وصل کردن اضافه کردن به خونه. یعنی مثلا من بیام زیر زمین خونم رو بکنم بعد یه اتاق اونجا درست کنم بعد دارم ملتش ریسنجی کنم. یا روی سقفمون یه اتاق درست کنم. جالبه انصافا. Everyone always told me to stay out of Lewis's room. Except کنم این Lewis. اتاق خوبی نیست. میتونید گولینا هست. همیشه به من میگفتن که از اتاق لوئیس بیرون بمانم به جز لوئیس. واقعا هم درست میگفتم. میدونید لوئیس هم چه هیچ نباید به حرف لوئیس گوش میکردیم، برای خودش یه همدست میجشت. به حرف پدر مادر گوش میکردی. آره اتاق لوئیس هم گایگه. فکر کنم که حوصله نداشتن گایگ بردن اینجا گذاشت. جالبه. Lewis's room smelled very, very familiar. That part of him lived on. اتاق لوئیس بوی بسیار آشنا میداد. آن بخش از او زنده ماند. والله بوی لوئیس نیست، بوی مواد. نه نگاه. اوه لوئیس اهل بازیه. Lewis and I spent a lot of time playing games together, دل. but he was surprisingly bad at them. He died a lot. من و لوئیس زمان زیادی را صرف بازی کردن با هم کردیم اما او به طرز شگفت انگیزی در آن بد بود. شاید باش مراعات میشد. سیمی هم داریم به اینجا میرسه بکنم بریم. بله. گلیانا گلیان نمیدانم. نه یه توپ. لوئیس هم کتاب خون بود میدونید. موس و هدست و این چیه وای فایه. این ارسگاره نامه اینجا داریم. Dear Mrs. Finch,
As Lewis's psychiatrist, I can understand your desire for an explanation. As I see it, the trouble began in January, shortly after we convinced your son to seek treatment for substance مرا ول abuse. کن این چه صحنه Newly بود باشه. sober, I believe Lewis first noticed the monotony of his daily life. هم صاحب کار لویسه. من معتقدم لویس چه تازه هوشیار شده بود ابتدا متوجه اجتماع شدن روزمره زندگیش شد. او به کار در او به کار در کارخانه کنسرو سازی ادامه داد. But he withdrew part of himself. خوشحاله. اما بخشی از خود را کنار کشید. از این لویس محتاطه. میدونید من چرا استخدام کرده. In our sessions, I saw the same behavior. وایسید ببینه. در جلسات ما هم همین رفتار را دیدیم. His mind began to... آخ لویس تت کرد. ذهن شروع کرد به بارش کنم. ببین wander. به دستی هیچی با کیبورد ذهن شروع به سرگردانی کرد. بخیص راحتی کرده میدونید. I asked him to describe it. از او خواستم آن را تعریف کند. دو راهی بریم He پایین. said he started small, گفته از کوچک شروع کرده است. imagining a labyrinth. تصویر 1000 تو به نیمد بله دو راهی ما نمیزا. He'd feel his way about. او احساس خود را در مورد اینجا بومبسته. کجا بودیم؟ یه لحظه احساس کردم یه صدای شنیدم. ببینید زندگی سخته. بعد چیزی حرکت کرد. خفاشا And toads. و وزغها. چه فسیله گذاشتم. اون چیه؟ وزغ نسل نجده هاست. And things that have هیولا no هستی. names. و چیزهایی که اسم نداشت. من گفتم که اجده هاست. او میدانست که همه چیز در ذهن است. ماهی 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 بس اوه حال میکنید. But he took it very seriously. چیزم روشن شد بسا. اما او آن را خیلی جدی گرفت. I had hoped he'd find himself. داداشمون هم رویا پردازه هم اهل مواد میدونید آرجه. امیدوار بودم خودش را پیدا کند. رویاهای با کیفیت هم میدید میدونید. But he found something more. بوده دارک سولز افتادم. اما چیزی دیگر را پیدا کرد. I worried باید about him دارک then. سولز هم برم هم میدونید. ماه یک قسمت بذارم حال کنید. اون موقع نگرانش بودم. Daydreaming at the cannery. رویا پردازی در کارخانه کنسرو ساز. I spoke with his boss. ممکنه دستتو قطع کنی ازم. نتونه رویا پرداز But کنی. he said Lewis had become a با model رئیسش employee. صحبت کردم. Methodical, tireless, focused. اما گفت که لویسش کارمند نمونه است. بله. روشنمند، خستگی ناپذیر، متمرکز. این رئیسش نیست. این صدای زن فکر کنم همکارشه میدونید. نگرانشه. آره و این متمرکز نیست چه میدونید. بدبخت دینش درگیره. خاطر نشه داره کارش خوب انجام میده. Like a whole new Lewis. مثل یک لویس جدید. So I let him go on. بنابراین من اجازه میدهم. اوه I even encouraged him. تشویق درست معنی نشد ولی چم رویاش بزرگتر شد محیطش. It seemed very کنم promising. بیشتر غرقه فکر شده. چنده به نظر میرسه ابتدا بسیار امیدوار. چی معنیه؟ He told me he'd made a سج new گم شو friend. گم شو. یک دوست جدید پیدا کرده است. بدبخت سج دوسته فکر کردم خب بازم بجیره.
On the edge of a city he named Louis Topia. در حاشیه شهری که لویستوپیا نام داشت. ای بابا این ماهی نیست. وارد انداز بره. خود He built شهر the city up ساخته slowly, brick باباشه. by brick. او شهر را به آرامی آزار به آزار ساخت. واقعا هم شهر را ساخته. Then he made فشرش. musicians. راستش منم وقتی بچه بودم همچین کاری کردم. یه شهر قرار یه دنیایی برای خودم ساخته بودم توی ذهنم با جزئیات. بیاد ببینید میدونید روزی 10 ساعت خیال پردازی می‌شد. دیوانم خدا شد. سپس نوازنده ساخت ولی من نوازنده نساختم. هیولا ساخته بودم. پر هیولا بود. 1000 بارم مردم توی خیالم وقتی بچه بودم. وقتی می‌مردم یه خیال پردازی جدید شروع می‌کردم با یه دنیای جدید. دیوانم خدا شد. آهنگ‌هایی که برای پخش آهنگ Talked برای about پخش starting a شد. band, او در مورد راه اندازی یک گروه صحبت کرد. and he was always humming something. اینا همونا که عروسکش توی خونه بودا. اگه دقت کرده باشید میکروفونی سمت دارم به دیوار نگاه میکنم حرف میزنم. او همیشه چیزی را زمزمه میکرد. Every day his imagination grew stronger. حس میکنم سریع دارم حرف میزنم. میدونید تسلط ندارم. هر روز تخیلش را قوی‌تر میشد. میشده ماهی. He no longer spoke at the cannery. و بعضیشون خیلی گنده ها. راستش همشون گنده. حالش دقت میکنم. او دیگر در کارخانه کنسرو سازی But his chopping was as امنی reliable نشده as ever. دامش. اما خرد کردن او مثل همیشه قابل اعتماد بود. Then one day it struck him. خودش تو کارخانه بود ولی ذهنش یه جا دیگه بود. چون می‌دونید با این حال خیلی هم خوب کار میکرد. پس یک روز به او ضربه All the زد. cheering crowds. دستت گرد شد که همه جمعیت Even the تشویق stones under کنند. his feet حتی سنج‌های were all in his چیه؟ imagination. او بودند. تخیلات So he could do همه whatever he در wished. نوشته روی این پنج. پس میتوانست هر کار چه میخواست انجام دهد. او چه امپراتوری برای خودش واسید. چه He held an امپراتوری ساخته. election for mayor, او انتخابات شهرداری را برگزار کرد. and he won. او ماشاءالله They پرچمم begged him داری. to stay, but his mind was already wandering. فکر نکنم بتونم ترجمه It became a کنم. game for him. چطور گفتید؟ برای او تبدیل یک بازی شد. لوئیس سیتی. Conquer a city, then immediately push on. او یک شهر را فتح می‌کرد و بلا فاصله ادامه میداد. آها داره شهرهای دیگه هم درست میکنه توی ذهنش. همش هم فتح میکنه. New Louisville, نیو لوئیس. St. Louis. ات لوئیس. He started drifting away from our reality. او شروع به دور شدن از واقعیت ما کرد. داری از دست میری لوئیس. من تصور کنم. Minneapolis. آنچه یک روز فراموش کرد Even که as از his mother کارخانه pleaded کنسرو with him, سازی به خانه Part of برود. Louis kept sailing on. این چی؟ حتی زمانی که مادرش از او التماس میکرد که بخشی از دوست به حرکت خود ادامه داد. ای بابا مامانش اومدیم که آدم باشه ولی با این حال داره خیلی پردازی میکنه. In Louisburg, he heard rumors of a چیه؟ ملکه خوشتیپ شاهزاده زیبا. او در لوئیسبورگ شایعاتی مبنی بر ما به نظر بریم دنبال ملکه. میدونید یه پادشاهی به این ملکه نیاز داره. من ولکن پادشاه خوشتیپ بگو. او ملکه دارم میام بایست. چی شد؟ ملکم کو؟ ملکم ما بدید. the دوراهی. queen was on her own quest for ملکه در جستجوی خود برای مارهای شوم رنگین کمان درخشان. چی شد؟ آب ما
حالا گاهی خودش من به سمت رنجین کمان بریم، رنجین Radiant کمان rainbows. ببینیم چطور میفت. داره رنجین کمان زای یه تبت که رفتم روی مار. آره خوشم نعمت آخ بس دارت He followed the sound of her. دارت چه دنبال صدایش رفت. الکترو استار سنج نقره. نه آهنجن چه میدونید این دارم چی هست. ما بریم سنج نقره ببینیم چه صدایی داره. Silver harp. بتونم روی این بکنم. ریتمش تکراری بود ولی His chase led him to a golden فکر palace کنم east بشه of the باش sun and چیزای west of the خوبی moon. زد. تعقیب و گریز او را به قصری طلایی در شرق خورشید و غرب ماه رساند. حالا ملچه مرا بدید. Even then, his logic این remained ملچه sound. حتی پس از آن منطق و ثابت ماند. نرو چه سریع He هم knew the میری world was all وایسا. in his آقا imagination. ماهر میشه شد گنده باشه نگاه. من نوشته نده. او میدانست که دنیا در تخیلات اوست. آی ملچه وایسا مثلا لویس رو ببینم. But he was so چهره proud داره. of having created it. اما بسیار به خلق آن افتخار می‌کرد. دنیا چه خلق کرده. برو بابا برا باز خوب ملچه رسید اونجا. In his own eyes, داره با he'd هم become something greater than a بازی میکنه king. میدونید. دنبال بازی میکنه. چی میگن بهش؟ از نظر خودش او چیزی بزرگتر از هیچ پادشاه میشد. ارتشو نگاه. For someone who'd never known success in the real world, I think it was overwhelming. برای کسی که هرگز موفقیتی در دنیای واقعی را نشناخته فکر میکنم این موفقیت بسیار زیبا بود. But the one climbing the steps of a golden palace. یه دنیای واقعی یه بازنده بود ولی تو این دنیا سپس متوجه شد که لوئیس واقعی کسی نیست که ماهی کسل آلا را خرد می کند بلکه کسی است که از پله های یک کس طلای بالا می رود. اینا بگیر اینا نه برو بره این دارم بندازم بره چکاری ریده توی تصویر ما این باز اومد چی؟ همه رو دستم نجه دارم. نه بذار بره ملچه این ملچه چرم داره خدا شد. My imagination is as real as my body, he told me. او به من گفت تخیل من به اندازه بدنم واقعی است. It was hard to argue with him. بحث کردن با او سخت بود. آیم گات کرد. این من توی دنیای واقعی شد آدم شدی لویس. اینه با مدل لویس زا موادت چه خبره؟ Began to forget the world we know. چه خبر لویس؟ آیا گوش خورد به میکروفون. او شروع شد به فراموش کردن دنیایی که میشناخت. و چه کارخانه چرا نره میندازید توی آب I think it بندن یا pained him چه to remember مهم چرا Louis, میندازید the توی آب cannery worker. دیوانه فکر میکنم یادآوری لوئیس که کارگر کارخانه کنسرو سازی برایش دردناک بود. لوئیس اینه بکنم پس ما چیم؟ داریم کنترلش میکنیم. He began to despise the man with a royal contempt. او با تحقیر سلطنتی شروع به تحقیر مرجت نوشت. لوئیس خودتی؟ آره لوئیس اینه. پس این چیه؟ کنم اینم لوئیسه چه داریم کنترلش میکنیم. از این نیست مثلا ماهی از کجا میفتی انزا و این ماهی پرت میکنه انزا نه متوقف شده ها شده
آره بریم بابا. I still thought I could save him. چیه؟ واسه هنوز فکر میکردم میتوانم او را نجات دهم. Even after he said he was being crowned king over all the lands of wonder. حتی پس از این که او گفت که بر تمام سرزمین‌های شگفت انگیز تاجگذاری میکند. آی کور شد. آی The palace would be packed with his companions. کاخ مملو از همراهانش میشد. آی هنوزم با این لباس. وقت نذاشته چهرش رو ترار کنیم. ببینید همینطور آره همینطور ترارش میشد. باشون چهره نذاشته. این ملکه دارم میام واسه از جمله کلی کوری دانا که اصرار داشت رو نصیحت کند. نفهمیدم چی نوشت یعنی چی خوندم. اسمه مالی گربه گنده و شکرم یک قبرستان این بود. سر میچیری جلو باید میچیری عقب وقتی میاد. His queen waited, holding his crown. ملکه و منتظر ماند تا تاج او را در دست داشت. ملکه جان دارم میام تاجمو بدیم. ماهی There was only one thing left to do. بعد هیچ کار مانده بود. چه؟ به نظر در جردن بهتره. Bend چه؟ down his head. نمیخوام سلامو بذارم اینجا میشه اون بغل تازمو بدی تو ملکه. آره چه تو ملکه دشت نه تازمو نداد تبیز خانم حلایی. And the rest I think you know. بدبخت به جای ماهی Mrs. سر Finch, your خودش رو son was a گذاشته. kind man who will be missed by all of us who knew him. و بگه فکر کنم خودت میدونی خانم فینچ پسر شما مرد. مهربانی بود که برای همه ما کار او را میشناختیم و فلان My بهمان. brother was really cool. I wish you could have met him. عزیزم تو چند تا برادر داری؟ من واقعا باحال بود. کاش میتونستم او را ملاقات کنم. ای بابا نه بیشنار آقای مرد بیچاره. احمقارم طراح کرده بود تو ذهنش. بریم. چی؟ He was so proud of being Indian. I think for him it was a way to be something other than just a Finch. خیلی به هندی بودنش افتخار می‌کرد. من فکر می‌کنم برای او این راهی بود که چیزی غیر از فینچ باشد. پس منم این دخترم یه هندیه دیگه یا چه نه نه پدرش مرد بعد مادرش اومد اینجا. فکر کنم آره مثلا این هندی نیست دیگه این پدر دیگه داره. On the way back from Dale. Lewis's funeral, my mom told me to start packing. در راه بازگشت از مراسم تشییع جنازه لوئیس مادرم به من گفت دست به کار شوم. او تا روز قبل از حرکت ما منتظر ماند تا به ادی بگوید. I'm not sure if she wanted to make it easier or harder. ادی مادر بزرگ جدشونه چه فکر کنم همون جدی چه زنده مونده. من مطمئن نیستم چون میخواست کار آسان را ترک کند. نوشته قاطی چطوره؟ ادی اینه ادی در باز کن. کاش میماندیم. رفتید اعلامیه اما میفهمم چرا رفتیم. واسه اینجا خونه ایناست. آره اینجا خونه همین دختره با مادرش نشون بالاتر از همین خونه است. کاش همین My زاست. mom ended up leaving everything behind. تو اتاق نمیترسن شب خونهشون بریزه. مامانم تموم شب همه چیز را پشت سر گذاشت. اتفاقی که در آن شب افتاد خیلی وقت بود که در راه بود.
شاید باید زودتر می آمد. But it نردبونه had to end one way or another. قاطی شدن این چیه اینجاست. اما باید به این ترتیب پایان می یافت. آخ All that's left اینجا now was to tell you اتاق about that last منه. night. تنها چیزی که باقی ماند این است که در مورد آن شب گذشته به شما بگویم. چیرست هست این نقاشی بیریخته. اصلا کل مدت روشن بودن ها میدونید. نوشته عروسک‌های تکراری کتاباش اسم ندارن. اینطور راه میری. آه 4 دست و پا. اینم از نادارشه. اینم فکر کنم قرار بود روی پرداز شه. تولد 90 ساله چه آفرین به تو. اینم همون نگهبان پادشاه فضانورد داشت. ادیت اینم خودمونیم. آره آه چه بزرگ شده میدونید. باش اندازه تخت. خودت گلم داشت یا فکر کنم. آه نه داره کار میکنه. That whole last day, Edie just watched us pack and didn't say a داره word. خاطره خودشم نفسه. Until supper when she تمام آن raised her روزی که glass ادی and فقط said, ما را تماشا کرد که چمدان را جمع کردیم و کلمه حرف نزدیم. And all our final nights apart. Grandma, you know what I said about alcohol. به آخرین Some شب of your medications are very Edith, specific. I left a present سعی for دارم you ره. in the hallway. Why don't you go open it? The grown-ups have to argue now. I'm sorry, you're right. We're all leaving tomorrow. Let's just enjoy our last... I'm not leaving. Edith, you're excused. ترجمه نکردم چون سری بود میدونید تا همین نوشته ها بیاد کنون چشید و همین چی میومد سری میرفت. بیرم اونجا ها ولی بذار بیام اینجا. اینجا نیم سا کجاست؟ اینجا طبقه اوله. آها یعنی ما وقتی میخواستیم بخوابیم میرفتیم تا طبقه بالا the power دیوانه. had been shut off that morning, but Edie always had plenty of اینجا candles. طبقه اوله اصلا نیاز نبود برم اونجا رو نگاه کنم تا بفهمم. برگ آن روز صبح گرد شده بود اما ادی همیشه شمعهای زیادی داشت. نه بهتر خوندیش اینا نگاه اصلا معلومه این تو چیلیده. واسه قدم چیه دقت نکردن بچه ما اینجا. When my mom said the library, I don't think she knew about the other entrance. آخ واسه زاویه رو تنظیم کنه. وقتی مامان گفت مامانم کتابخانه را مهر و موم کرد فکر نکن از ورودی دیگر خبر داشته باشد. فکر نمی‌کردم فکر کنم از ورودی دیگر خبر داشته باشد فلان بهمان. ایتسش بده. چرا توی خاطرات نمیذاره کل خونه رو بگردیم میذاشت. Or that Edie had a key to it. کلا خونهشون مش در مخفی داره. یا اینکه ادی کلیدش را داشت. ادی همون مادر بزرگ ادیشه. کلیدش رو داشت رفت توی کتابخونه‌اش. مادرش رو میخواست بره ادیشه از اینجا فکر کنم. دارم فکر کنم مهرموم کرد تا مثلا برن. فکر کنم اتاق مامان بزرگشه. نه اتاق مادر بزرگشون همون جاست که یادمه کجاست تا دومه کتابخونه است. نوشته چیزی که شما از آن میترسید با خروج از خانه تمام نمیشود. درست میگوید. مادر بزرگ 90 سالش زنده است. My children are dead because of your stories. بچه‌های من مرد به خاطر داستان تو ولی اولش نتونستیم معنی کنیم. اونجا تخت داره. چه جالبه. این تحصیلاتش بگیره. I think it's best if Edith and I leave tonight. فکر میکنم بهتر است من و ادیت امشب برویم. اسم اینم ادیته. اسم اینم ادیه. ادیت ادی.
بیام. We'll have the nursing home send a van for you in the morning. Okay? از خانه سالمندان میخواهم صبح برای شما ون بفرستد. چی؟ اینم خاطرات مادر There's بزرگشه. so many stories I wish I could tell you, خدا. but there's only time for one. This is about what happened on the ادیت night عزیز، before داستان‌های زیادی وجود دارد. چه آرزو میکنم تا برات تعریف کنم، the اما فقط tide برای went یکی وقت way, است. way out. بعد میتونه همین داستانو بگو. آن شب جزر مد رفت تا به سمت بیرون رفت. آقا میدونید اینا میمیرن، بعد اینجا مردن خاطرشون هم نویسن چه چطور مردن. میدونید می نویسن چه چطور مردن، بعد اونطوری میمیرن. میدونید این همون شبیه چه برگای خونه رفته بود. داره اینا هم رفتن. بچه چیه It was مادر the فروش first تنهاست. and last time I ever saw ای the خاک old بر house سرت. aground. داره کجا میری مادر بزرگ؟ این اولین و آخرین بار بود که خانه قدیمی را زمین زده دیدم. یه خانه دوران بچگیشه، میخواد بره اونجا، ولی جدی اشتباه میکنیم. There'd been مرج an بدیه earthquake out راستیتش. in the middle of the ocean. بری توی دریای چه جزر مد شده، بعد آب بیاد بمیری. معلومه این اتفاق میفته. دارم وسط درست They من called نشد. it the lowest tide in 1,000 years. آنها آن را پایین ترین جزر مد در 1000 سال گذشته نامیدند. تو چه مردی؟ چطور میدونی پایین ترین جزر مد؟ God, it smelled awful. باید میخواد سونامی بیاد. میدونید خدایا بوی بدی میداد. نه نگاه ماهتی چه دارم ماها نشون میدم. میگم میدن نگاه. I've seen that house every day of my life. میدانی من هر روز از زندگیم آن خانه را دیدم. آره همیشه داشت از پنجره میدیده خونه رو. چه غم‌انگیز. But I never thought چه آدم I'd go خونه back دوران to it. بچگی شد ترک کنه. میدونید بده، اما هرگز فکر نمی‌کردم که با هم برگردم. ترک کن چه یعنی چی؟ نره ایبلو کنه رو برید بفروشن When برید. the fog rolled in, I lost my way. مه اومد، بعد نوشتم توی مه غرق شد. شدیم I got turned این چی؟ around. من چرخیدم. نه چرخیدم، باشم مستقیم میرفتم. چند خوشتم بود. گم For a شیبت while, بمیری. آره I wandered. ببین مرج بعد نوشته رفت. I started seeing things. آره جبز دیدیم. همون جبز دیشه دومادتون رو کشت. نه Things I'd forgotten آره had جزا ever دومادش رو existed. کشت. چیزهایی که فراموش شده بودیم همیشه وجود دارد. آره میرسه تختشونه. But when I saw them, they felt like old friends. اما وقتی آنها را دیدم احساس کردم That دوستان night, قدیمی a lot هست. of things came back to me. آن شب خیلی چیزها به من Or برگشت. maybe I came back to them. شاید برگشت پیشمون. حالش فکر میکنم مرجش بهتر از همش. نمیدونید قبل اینچه بیمیره خونه گر دوران بچگی شد دید، ولی یه چیزی چیه؟ Things حسار I چی can't میگه؟ explain, but that I need you to تا جایی که try. یادمه What are you خونه doing in توی here? چشته بود. It's mine. Edith! Mom, you're gonna rip it. Let go. I kicked and screamed, but خاک بر سر مادر. Mom dragged me to the car. مامان منو کشید به سمت ماشین. I never saw great grandma Edie again. مامان بزرگ. نه اینجا The عصا next morning, داشت. the band came to pick her up. وقتی but خاطره she was already نوشته بود عصا نداشت. پس مال قبل این After اتفاقات. that, we moved around a lot. تا پیروز بعد فانت برای بردن مامان بزرگ اومد، ولی نوشته بعدش نتونستن ترجمه کنن. چیه؟ We both tried to make the best of it.
هر دو سعی کردن بهترین few کار years انجام went by. دهند. چند سال گذشت. چی؟ اوه. My mom didn't like to talk about it, اه، but she started getting sick. a مامانم lot. از The rest نفهمیدم happened چی pretty شد. quickly. کنم داره مریض میشه. بقیه به سرعت اتفاق افتاد. She got better for a while, او برای مدتی بهتر شد. and then she didn't. بعد مرد. And then I was alone. بعد کارم تمام شد. The last Finch left alive. آخرین فینچ زنده مانده. چه حس بدی found out آخرین about you. باشه. I'm still من not در sure مورد what to tell شما you about all this. فهمیدم. چیه؟ درست من کن. If we lived من forever, هنوز مطمئن maybe نیستم we'd که have در time مورد to همه understand اینها به things. شما چه بگویم. But as it is, I think the عجب best برای we can همیشه do is try to واقعا open شد. our اما eyes همانطور که هست فکر میکنم and appreciate شد. how سریع. strange and brief all of this is. و قدرت همه آنها را بدانید و قدر همه آنها را بدانید چه چقدر عجیب است. This journal was supposed to be for چه you, سوراخی. این مجله قرار بود برای شما باشد. but now I hope you'll never see it. آخ آخ آخ. اما حالا امیدوارم هیچ وقت نبینیش. I just want to meet you. من فقط میخواهم شما را ملاقات کنم. داره با چی حرف میزنه؟ And tell you all these آمد؟ stories myself. و همین داستانها را خودم برایت تعریف کنم. But I guess if you're reading this now, تو داره متولد میشه. چیه؟ اما حدس میزنم الان دارید این را میخوانید. things didn't work out that way. همه چیز اینطوری پیش نمیرفت. کور شدم. This is where your story begins. I'm sorry I won't be here داستان to see شما it. اینجا شروع می It's a lot شود. to ask, but I don't want you to be sad that I'm gone. I want you to be داستان شما اینجا amazed شروع می شود. that any of متاسفم us که ever برای had a دیدن chance to be آن here at all. آنجا نخواهم luck. بود. سوال زیاد است. نمیخواهم از رفتن من ناراحت باشید. میخواهم از این چه هر کدام از ما اصلا فرصتی برای حضور در اینجا داشتیم که جسده شوید. موفق باشید. ادیت فینچ اینم مرد. خوشتون وضعیت. اینم همون برادرش چه گم شده بود فکر کنم. نه اون بزرگتر بود. این چی بود؟ مرد. چرا مرد؟ چرا مرد؟ روی تختش نشستم مرد. چه بازیه؟ داستانی از گنجش غول‌پیکر. برای شرلی دلاس. ایلان دلاس مدیر خالق. چی شد این بچه مرد؟ اون پسرم چی رسه فکر کردم برادرشه ولی برادرش از این بزرگتر بود. دیدین چه شبیه بچه بود میدونید. و اینا سازنده های بازی هن چه عکس دوران بچگیش رو گذاشتن اینجا احتمالا چون اسمشونه و عکسای واقعیه. آقا چه بازی عجیب و غریبی بود. ذهنم درج شد انصافا. آقا چی بگم بازی خوبی بود واسطش ولی نه مرد دیگه. فکر کنم این آخرین فینچی بود که مرد و اون پسر هم که داستان رو میخوند اصلا فینچ نبود فکر کنم. میدونید یه غریبه بود یه فضول. نمیدونم اصلا هدف این بازی چی بود؟
یه رسه رفتم توی فینچ. آره دیگه امیدوارم که از این قسمتم خوشتون اومده باشه. بازی جالبی بود. آره چه جالب بود. چی بگم آخه انتظار دارید چی بگم واقعا چی میخواید نه بابا. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و تا بازی های دیگر بودورود. البته فکر کنم بذارم این تیتراژ ضبط شه همینم بذارم توی ویدیو باشه میدونید. بعد آره چه جالبه. داداشم هم کابویه چه داداشم هم شبیه آدم فضایی هست. مسخره نمی کنم. آره دیگه خداحافظ.